میگم انگیزشی بهت نمیگم، خوب گوش کن. امتحان 24 دی، امتحان نیم سال اوله، در تمامی درس ها شما نیم سال اول رو باید امتحان بدی. خب یه فرصت بسیار فوق العاده داریم الان، چندم 19م تا 24م، چقدر یه ماه و 5 6 روز وقت داری برای اینکه نیم سال اولت رو فوق العاده ببندی و در یک ماه و 5 6 روز والله شدنیه که ببندی. من میگم الان 10 درصد بلدی، 5 درصد بلدی، راحت همه درساتو به 70 درصد میتونی برسونی. پس اگه با من هستین، اگر با من هستین، یه یا علی بزن استارتو بزنیم. برو میخوایم بریم سراغ یه برنامه خیلی هیولا، یه یا علی بزن ببینم کیا هستن، کیا حواسشون به ما جمعه. بدو ببینم، بدو ببینم، بزن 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 بزن، بدو ببینم، بدو شل نباشا، بدو شل نباش، بدو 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 بدو. ماشالله ماشالله، عالی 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 عالی. امروز بچه‌ها خوب قشنگ همه قوی اومدن، همه قوی، همه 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 همه. برو بریم. پس گفتم امتحان 24 دی هم تاثیر روحی داره، هم ترم اولت بسیار داخلش تاثیرگذاره. شما ترم اولو خوب می‌خونی، 24 دی هم خوب می‌دی، امتحان ترمت هم خوب می‌دی، یه انگیزه می‌گیری. بچه‌ها استپ هایی که شما یه پله میرید بالا خیلی به شما از نظر روحی کمک میکنه که ادامه راه رو هم بتونید قوی برید. یعنی چی؟ یعنی اگر تو 24 دی تو خوب بدی میگه آها شد، یه ما درس خوندم نتیجه‌مو دیدم، نه گسترده است نه نشدنیه. بله بعضی از درس ها نیاز به پایه داره، گهگاه مثلا تابع نیاز به پایه داره، مثلثات نیاز به، خیلی درس ها نیاز به پایه نداره. تو حرکت شناسی نیاز به پایه نداره، دینامیک نیاز به پایه نداره، توی ادبیات مسالبی که درس دادن خیلیشون نیاز به پایه نداره. حداقل 15 نمره شما شاید خیلی سخت نباشه پایه‌اش، اصلا نیاز به پایه نداشته باشه، در همون حدی که میخونین اوکیه. دینی تو نیاز به پایه نداره، عربیتون مطالبش خیلی در پای کوچولو اونایی که تاثیر داره، یعنی زمان زیادی نمیبره یادگیری اونا، زبانتون عین عربی تاثیر زیاد. زیست خیلی میتونید، شاید 70 درصد مطالب رو میتونید مستقیما یاد بگیرید، مستقلا یاد بگیرید، علاوه بر این معلم‌ها مخصوصا تو کلاسین وقتی دارن تدریس میکنن هر چی از پای نیاز هست دارن در لابلاش میگن. پس ما سه قسمت داریم، امتحان ترم اول، 24 دی و قسمت پایه. فعلا با پایه کاری ندارم، فعلا با پایه کاری ندارم. این برای کسایی که آفلایناشون، دیویدیاشون، کلاساشون، جزوه هاشون عقب افتاده، تکالیفشون رو کامل انجام ندادن و الان میخوان برسونن. خب ما در امتحان 24 دی نیم سال اول رو داریم. یه بار دیگه برم توی امتحانات، اینو خوب نگاه کن. من این چیزی رو توضیح دادم، بچه‌هایی که نبودن حتما خوب ببینن. بچه‌ها بعد از 24 دی ما امتحان 8 بعد 24 دی ما امتحان 8 بهمن رو داریم که بچه‌هایی که شرکت کردن در ترم اول جمع‌بندی دهمشونه، همه دهماشون جمع میشه. اما بچه‌هایی که خیلی عقبن 8 بهمن رو ندن، یه چیز خیلی باحال بهت بگم. ببین ببین ببین، خیلی باحال، خیلی باحال، یه چیز باحال بگم ها، لذت شو ببری. 21 بهمن رو نگاه کن چقدر مطالبش کمه. یعنی تو از 24 دی اگر ببندی برای 21 بهمن، اگر از 24 دی ببندی برای 21 بهمن، ببین چقدر خوشگل جمع میشه، ببین چقدر خوشگل جمع میشه. خوب با من باشا، خوب با من باش، خوب با من باش، حواستون هم باشه دیگه. امتحان قرار بوده 22 بهمن باشه، خاطر اینکه 22 بهمن تعطیله یه روز جلوتره، یعنی امتحان این دفعه 27 روز است، یه روز کمتر از 4 هفته است. خب خوب گوش کن، ببین کلن توی ادبیات 12م یه درس داری، نگاه کن نگاه کن، اینو داشته باش، کلن توی ادبیات 12م یه دونه درس داری، توی ادبیات 11م 9 تا درس داری، یعنی به راحتی میتونی اینو برسونی. بذار برم اینور، بذار برم اینور، نگاه کن توی عربی 12م چند درس داری، توی عربی 12م یه درس. تازه اینو بهت بگم، قسمت های 12م رو که خوشگل تا قبلش رو رسونده بودی، با یه زمان کوتاه میتونی برسونی. پایه هات هم حجمش کمه. این به من چی میگه؟ میگه 24 دی یه شروع مجدد از اول ساله. یعنی چی؟ بیا ببینیم توی امتحانات بالا، بذار ببینیم توی امتحانات بالا ببینیم که امتحانات اول مهر چه شکلی بودن، امتحانات اول مهر چه شکلی بودن. شما یک ماه پس از 23 مهر رو نگاه کن، یک ماه پس از 23، دقیقاً 28 روز. تازه از اون سنگین تره، 3 تا درس 12م داره فارسی، 4 تا درس 10م داره،
یه درس دوازدهم داره، دو تا درس دهم داره، یعنی تقریبا تو از 24 دی اگر شروع کنی با آزمون ها بخوای بری جلو، به راحتی تا امتحان هفته فروردین کف یه پایتو بستی. در کنارش هم روش های جبرانی بهت میگم که تا اون زمان پای دومت هم حداقل 50%شو ببری جلو. متوجه شدی یا نه؟ انگیزه هر رو گرفتی که شروع بکنی یا نه؟ اگه انگیزه هر رو گرفتی، قلم و کاغذ کنارت باشه، برنامه مختص خودت رو بنویس و استارت بزن. خب بچه ها، وقتی که